بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعین و من تبعهم بإحسان إلى یوم الدین. دوستان عزیز، بینندگان گرامی، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. در خدمت شما عزیزان قرار داریم در برنامه زیبای شگفتی های آفرینش. دوستا، من باب تذکیر باید یادآوری بکنیم که ما مسلمانان به کتاب خداوند نیاز داریم. انسان یک مخلوق عاجز و ناتوان الهی است در این جهان بزرگ و پهناور. اگر آفرینش انسان ما فکر بکنیم، انسان یک مخلوق ضعیف هست. خلق الانسان ضعیفا. انسان از نگاه جسمیش و از نگاه آفرینشش یک مخلوق ضعیف و ناتوان هست، اما از نگاه معنویت و اراده یک مخلوق خیلی بزرگی هست. اگر ما به حقیقت انسان فکر بکنیم که خداوند این انسان به خاطر چی آفریده در این جهان و چی رسالت بزرگ به دوش از این انسان و از این مخلوق گذاشته شده است، بدون شک انسان یک مخلوق بزرگی است در این جهان. وقتی که ما در آیات قرآنی فکر میکنیم که خداوند متعال بارها و در آیات مختلف در سوره های مختلف این کلمات و این واژه ها را استعمال نموده و ذکر نموده که وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمري وسخر لكم الأنهار وسخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل والنهار. واژه سخره در قرآن عظیمشان به معنای تابع هست که خداوند تابع نموده است. چرا؟ همین کشتی های بزرگی را که در بحرها و دریاها حرکت کنند خداوند تابع نموده است، آفتاب و مهتاب را، شب و روز را. ولی نقطه مهم در این آیت است که خداوند متعال لکم ذکر کرده. اینجا لکم مرادش چیست؟ یعنی انسان ها هست. و سخر لکم یعنی بر شما مسخر ساخته است. این آفتاب بزرگ که در بطن آسمان نیلین قرار دارد و حرکت می کند، طلوع می کند و غروب می کند. اگر انسان با آفتاب مقایسه کنیم، بسیار یک مخلوق ضعیف هستیم ما انسان ها. اول ببینید که آفتاب نسبت به زمین چقدر بزرگ هست و بعد از او در زمین چقدر مخلوقات بزرگ هست نسبت به انسان ها. ولی با وصف ضعف و ناتوانی انسان ها که انسان از نگاه جسم و بدنش یک مخلوق ضعیف و ناتوان هست، توان هیچ دشواری ها را ندارد. ولی چون که این مخلوق خداوند مخلوق مکرم آفریده است، به خاطر خداوند متعال انسان به خاطر عبادت و پرستش خود آفرید و جهان به خاطر خدمت انسان آفرید. این خلاصه آفرینش ما انسان ها در روی زمین هست دوستان، که خداوند جهان را برای ما آفرید، برای انسان ها، و انسان خداوند متعال به خاطر پرستش و بندگیش آفرید. این خلاصه چیز؟ خلاصه آفرینش ما انسان ها هست در این جهان. پس ببینید که همین انسان است که خداوند از او پیغمبر می سازد. همین انسان است که او پیغمبر خدا می شود، رسالت الهی را به دوش می گیرد و این رسالت الهی را به دیگر انسان ها و بشریت می رسانند. پس این یک مقام خیلی بزرگی شد. وقتی که ما می بینیم رسول صلی الله علیه وسلم که پیغمبر خدا بود،
در کلمه شهادت ما چی میگیم؟ ما میگیم که اشهد ان لا اله الا الله و اشهد ان محمد رسول الله. محمد رسول الله. اول کلمه توحید هست که دلالت به وحدانیت خداوند میکند. دومش رسالت پیامبر علیه السلام هست که خداوند این انسان عظیم را با نامش یک جا ذکر کرد. حدیث مشهوری داریم که او را ابی حیان در تفسیرش البحر المحیط ذکر کرده است. میگوید که در تفسیر این آیه متبرکه اعوذ بالله من الشیطان الرجیم الم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي انقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. جبریل علیه السلام نزد رسول صلی الله علیه وسلم آمد و برایش گفت که یا محمد اتدری کیف رفع الله ذکرک؟ تو میدانی که چگونه خداوند ذکر و یادت را بلند ساخته است. و رفعنا لک ذکرک. آیا میدانی که ما چگونه نام تو را، یاد تو را بلند ساختیم؟ پیامبر صلی گفت نه خیر نمیدانم. جبریل اسم میگوید که خداوند متعال فرموده ما ذکرت الا و ذکرت معی. ما ذکرت الا و ذکرت معی. در هیچ جای ما یاد نشدیم مگر این که تو با من یاد میشوی. باز در اینجا مفسرین میگویند که امام شوکانی رحمه الله در تفسیرش، ابن حبان در تفسیرش، قرطبی در تفسیرش، ابن کثیر در تفسیرش، امام سیوطی و دیگر مفسرین میگویند که در هر جا که نام خداوند ذکر می شود نام رسول الله صلی الله علیه وسلم با او یک جا ذکر می شود. در خطبه ها، در کلمه شهادت، در نماز، در آذان، در اقامت، این چیز این رفع ذکر است. یعنی خداوند مقام رسول صلی الله علیه وسلم آنقدر بلند ساخته است. هدف ما چیست؟ وقتی که انسان پیامبر می شود مقامش به این درجه می رسد که هیچ مخلوق دیگه به اون مقام رسیده نمی تواند. انسان است. محمد صلی الله علیه وسلم انسان بود. وقتی که خداوند مقام این انسان عظیمه به این درجات رساند که دیگر هیچ مخلوقی به او رسیده نمی تواند، این عظمت مخلوقی خداوند است. حتی جبریل علیه السلام، حتی فرشتگان به مقام محمد صلی الله علیه وسلم رسیده نمی تواند. پس رسول صلی الله علیه وسلم انسان بود، بشر بود، ولی پیامبر بود، رسول بود، نبی بود که به اساس همین رسالت الهی خداوند این مقام برش داد. پس هدف ما چیست دوستان؟ هدف ما است که انسان از نگاه خلقت یک مخلوق ضعیفی هست، ضعیف و ناتوان، ولی از نگاه معنویت خیلی مخلوق بزرگی است که این جهان خداوند متعال به خاطر خدمت همین انسان آفریده است. این آسمان ها و این زمین و آن مخلوقاتی که در بین زمین آسمان است، همش خداوند متعال برای انسان آفریده است. لذا خداوند از انسان پیامبر ساخته است، نبی ساخته است، رسول ساخته است. ولی در عین وقت ببینین وقتی که مقام انسان به این مرحله می رسد که بلند می شود، به اساس ایمان هست، به اساس عقیده هست، اما وقتی که انسان گمراه شد، منحرف شد، از دایره اسلام خارج شد و یا اصلا مسلمان نبود، انسان است ولی کافر هست، باز در اینجا حکم خداوند چیز دیگری هست که خداوند متعال فرمود که ان شر الدواب عند الله الذين كفروا فهم لا يؤمنون. بدترین زندگان ها در روی زمین کسانی هستند که کافر هستند و ایمان آوردن و ایمان ندارن.
پس همین انسان است، یکیش کافر هست یکیش مؤمن هست. همین انسان است، یکیش نامش محمد صلی الله علیه وسلم هست و دیگرش نامش ابو جهل هست. ابو جهل در کجا قرار دارد و محمد صلی الله علیه وسلم در کجا قرار دارد؟ همین انسان است که نام یکیش موسی علیه السلام است و نام دیگرش فرعون هست. فرعون در کجا قرار دارد و موسی علیه السلام در کجا قرار دارد؟ پس عین انسان هست. ولی وقتی که خداوند انسان مقام و منزلت میدهد، به او مقامش هیچ کسی رسیده نمیتواند که او مقام نبوت هست، مقام رسالت هست، مقام پیامبری هست، مقام صلاح هست، صدیقین، صالحین، شهدا، انبیا. ولی وقتی که انسان منحرف شد از راه خدا، در کجروی ها روان شد و از دین خداوند دور شد، کافر شد، او دیگه بدبختترین انسان است در روی زمین که خداوند متعال او را شر دواب ذکر کرده. شر دواب یعنی بدترین زندجان ها. در زندجان ها خیلی زیاد زندجان ها هست که مثلا ببینین حیوانات زندجان هست. گاو هست، الاغ هست، فیل هست، شتر هست، گوسفند هست. این زندجان هست. در این وقت پرنده ها زندجان هست، حشرات زندجان هست. خداوند متعال میگوید که بدترین زندجان ها کافرها هستند. در این چه حکمت است؟ در این چه حکمت است که خداوند متعال گفت که کافرها بدترین زندجان ها هستند؟ باز علما و مفسرین در اینجا به یک نقطه بسیار مهم اشاره کردند که بدون کافرها تمام زندجان ها، حتی تمام جهان، پروردگار جهان را میشناسند و به او ایمان دارند. و مثل که خداوند متعال فرمود که و ان من شیء الا ويسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبیحهم. در این جهان هیچ چیزی نیست مگر این که ذکر خدا را میکند، تسبیح خداوند بیان میکند، پاکی خدا را بیان میکند. ولكن لا تفقهون تسبیحهم، ولیکن این انسان ها شما تسبیح اونها را نمیدانید. یعنی همون پاکی خدا را که بیان میکند رو شما نمیدانید. و در رابطه امام شوکانی رحمه الله تعالی در تفسیرش خیلی زیبا فرمودن در رابطه با تفسیر آیت که و ان من شیء الا ويسبح بحمده. در رابطه با تفسیر همین آیت فرموده که می فرماید که خرخرة الماء، صرصرة الباب، نقنقة الضفدع، تسبیح الله تبارک و تعالی. یعنی سه مثال آورده است که وقتی خداوند متعال فرمود که و ان من شیء الا ويسبح بحمده، ان من شیء یعنی هر مخلوقی که در این جهان هست مگری که تسبیح و حمد خدا را به زبان می آورد، بیان می کند. یعنی به این است که تمام مخلوقات خداوند خدا را میشناسند و حمد و ثنای خدا را میگویند. باز امام شوکانی رحمه الله در تفسیرش خیلی زیبا این شرح کرده که میگوید که خرخرة الماء یعنی امی صدای آب وقتی که از آبشارها مثلا پایین می آید و یا مثلا بعضی دریاها و نهرهاست که آبش جاری می باشد، یک نوع صدا دارد آب. میگوید که خرخرة الماء امی صدای آب که است و صرصرة الباب و همین صدای در یا دروازه که باز و بسته می شد یک قسم آواز می دهد و نقنقة الضفدع و صدای قورباغه. این چیز میگه تسبیح الله، میگی در حقیقت تسبیح خداوند میگوید. در جماد هست، در دروازه وقتی که باز و پیش می شد یک قسم صدا می دهد. آب که است یک مخلوق مایع است، زندجان نیست ولی صدا دارد. تنها ضفدعی که گفت مثلا امی قورباغه یک زندجان هست، صدا می دهد،
صدا می دهد. این صداها میگه کلش تسبیح خداوند است و خدا فرمود که ولکن لا تفقهون تسبیحهم، شما تسبیح اونها رو نمیدانید ولی که اونها تسبیح خدا رو میگوین، پاکی خدا رو بیان میکنن. معنا چی شد؟ معنا ای شد که در این جهان بدون کافرها، بدون کافر انسان است، فرعون کافر هست، ابو جهل کافر هست، امیه بن خلف کافر هست، نمرود کافر بود، دیگر مشرکین و صنادید بزرگان مشرکین که در مکه بودن یا در طول تاریخ ذکر شدن انسان بودن ولی کافر بودن. کافر چی معنی؟ به این معنی که اونا خدا رو نمیشناختن، به خدا ایمان نداشتن. و یا مثلا فرض مثال کافرات دو گروه بودن یا دو گونه بودن. یک نوشان خدا رو مشناختن، میگفتن که خدا هست در این جهان، یعنی خواستن عقیده مشرکین بود که خدا هست در این جهان، خدای جهان آفریده است. میگه و اذا سألتهم من خلق السماوات والارض، اگر تو بپرسی که این آسمان های زمین کی آفریده است، لا یقولن الله، اونها حتما میگوین، لام لتأکید است، یقولن نون بر تأکید است، یعنی حتما اونها میگوین که این خداوند متعال آفریده است. پس چرا شما بت پرستی میکنین؟ چرا به سنگ و چوب شما سجده میکنین؟ بعد از باز میگفتن که ما نعبدهم الا لیقربونا الی الله زلفا، ما خب پرستش بت‌ها رو نمی کنیم، ما پرستش سنگ و چوب نمی کنیم، بلکه به خاطر ازی میگه سجده میکنیم به این بت‌ها، عبادت این بت‌ها رو میکنیم لیقربونا الی الله زلفا، تا از طریق همین بت‌ها، همین معبودهای خود به خداوند متعال چی شویم؟ نزدیک شویم. اینها ما را به خدا نزدیک بسازد. یعنی یک استدلال چی بود؟ یک استدلال جاهلانه و غیر منطقی که ما به خدا رسیده نمیتونیم ولی از طریق بت‌ها خدا به همین از طریق بت‌ها به خدا میرسانیم. یک استدلال بسیار یعنی جاهلانه و عنادانه بود که اونها چی میکردن؟ با او استدلال میکردن. پس هدف ما از دوستا که خداوند انسان را به خاطر رسالت بزرگی در این جهان آفریده است و جهان خداوند متعال به خاطر خدمت انسان آفریده است. خداوند ما شما را از بنده های مؤمن خود قرار بدهد و صلی الله و سلم و بارک علی سیدنا و نبینا محمد صلی الله علیه وسلم.